اینا زیتون پرورده‌مون ویژه خواهد 60% من خواهم بود دیگه بیاد نژادش علف آقا 100 تومن میدیم من برم. بله. نه. میشه پاکش. ای بابا اومد. یا نمیخره یا نمیخره یا میخره دوباره سفید چنده؟ جان کیلو 350 میدم 330. ماشین باید همه چی باید داشته باشه.
خواهر مال علیه شیر این دو دیزو هم مال شما بفهم آقای تو قربان شما اسم هم شما قابل شما نه اون شما 1 کیلو بیشتر شد تو 500 تومن همینجوری ببر مقام شاید ببینه زیر؟ 24 تومانی شد 36 تومان یکی تیغم نداره بگو ما باست صفا کنم جدا نگاه سلام سلام خانم akşam 40 lira. سالی 2 کیلو بار می‌خوایم میمونه من
یا تو باغ میوه آقا یا از باغ خرید کن آقا این سیب هم 80 تومن هم 80 تومن سیب فروش هم 80 تومن الان میارم بالا. شما نمیدین شاتل‌های صندلی ما هنوز ماشین شده مشکی ساده چی داری؟ حساب کن ببره این چشما بر رو ببینم رو که Baba!
چه بریزم برکن